که درک نمی کنم روزه رو، ولی من ترک نمی کنم روزه رو. حتی شده یک نفری روزه خونی برپا میشه، برکت همین هیئت هاست گره اگه ما میشه. واسه حل شدن مشکلامون چیزی هست مگه از گریه بهتر؟ روزه روزه با بلهوائج، با بلهوائج برای فاطمه صدا ما شناس، دلیلش هم فقط همین گریه ها. بابام بهم گفته از این خونه باد دست نکشم، از راه حرم اومدم یه وقت خامو پس نکشم. انگار که توی دنیا تمومه، درها بسته بروم غیر از این در. روزه روزه با بلهوائج، با بلهوائج. خوشی امروز من روزه های خونگیه، دونه دونه عشق چشام سرمایه زندگیه. دست خالیم و وقتی میبینم میشه گریه من چند برابر. روزه روزه با بلهوائج، با بلهوائج. اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم ومخالفيهم ومعانديهم ومنكري فضائلهم ومناقبهم من الآن إلى قيام يوم الدين. ابتداعا تسلیتی عرض میکنم خدمت آقا بقیت الله الاعظم، صاحب و داغدار اصلی این ایام. اشعاری رو تقدیم میکنم به آقا. یا بقیت الله، ای قبله نماز گزاران آسمان، ای قبله نماز گزاران آسمان، ای خلق عالم بر سر سفرت میهمان. هجر تو کرده قامت اسلام را قد کمان، هجر تو کرده قامت اسلام را قد کمان. الغوث ابن العسکری، آقا جان الغوث ابن العسکری، الغوث و الامان، یا صاحب الزمان. الغوث و الامان، یا صاحب الزمان. مولا کنار چاه تو را میزند صدا، آقا جان زهرا به سوز و آه تو را میزند صدا. زینب به قتلگاه تو را میزند صدا. ای آرزوی زینب کبرا، بیا بیا. ای داغ داغ داره لعل لب و چا
چوب خیزران الغاس یبن الاسکری الغاس و الامان یا صاحب زمان. هدیه خدمت آقا بقیت الله العظم امام منتظر حجت ابن الحسن المهدی صلواتی عنایت کن آل محمد و عجل فرجهم. درباره حکمت قیام سید الشهدا، حالا یا به تعبیر بهتر حروب الالحریه، سید الشهدا مطالب زیادی بیان کردند. خب عده‌ای که حقیقت رو ندیدن راه افسانه زدند و مطالب زیادی گفتند، و اما اهل البیت ادرا به ما فی البیت، ما باید بریم در خونه اهل بیت ببینیم اهل بیت درباره فلسفه و حکمت این حرکت عظیمی که سید الشهدا در روز عاشورا نمایانگر کردند چه بیان کردند. خب در کتاب حکمت اسرار شهادت سید الشهدا نوشته مرحوم علامه مجلسی رضوان الله تعالی علیه مطالبی بیان شده است، از اینی که سید الشهدا می‌خواستند اینجا محل و مأوای و پناه شیعیان باشه در دوران غیبت، تا اینی که در زیارت اربعین خوانده ایم و میخوانیم که فرمودند و بدل مهجته و فیلی استنقد عباده که من الجهاله و حیرت زلاله، تا ترفیع درجات خود حضرات اصحاب سید الشهدا و خود سید الشهدا. و انما که یک روایتی هست که شخصی است به نام محمد ابراهیم طالقانی میگه رفتم خدمت حسین ابن روح، سوالی داشتم. تام اجازه هست سوال بپرسم؟ حسین ابن رو گفت بله بپرس، هر چی دلت میخواد بپرس. گفتم آقا سید الشهدا مگه دوست خدا نبود؟ بله سید الشهدا دوست خدا بود، عیان است نهاجت به بیان. مگه قتله کربلا دشمنان خدا نبودن؟ بله دشمن خدا. پس چرا یوم التفوف روز عاشور خدا دوستش را بر دشمنش غلبه داد؟ چرا خدا انتر که تعالی این طور کرد؟ مگه سید الشهدا دوست خدا نبود؟ فرمودن که اون چه که من میگم از خودم نمیگم، از امام زمان دارم، یعنی بدون این حرفای من همش روایت از خودم است. چی گفتین سفیر خاص و نایب خاص امام زمان؟ بیان کردن خداوند تبارک تعالی مردمان رو خلق کرده. برای چی خلق کرده؟ ما خلقت الجن و الانس الا لیعبدون. خب همگان باید عبادت حضرت حق بکنن. خب راه و روش بندگی حضرت حق چیه؟ اینها رو خداوند تبارک تعالی چطور باید بیان بکنه؟ به واسطه سفیر خودش، به واسطه شخصی که خداوند تبارک تعالی بر روی زمین و قلبش را متمول می کند از علوم الهی میفرسته تا چی بشه؟ تا در نتیجه مردمان دعوت بشن به بندگی خدا تبارک تعالی. خود خدا که نمیتونه مشافهتن ما را راهنمایی بکنه، خود خدا که محدود به زمان و مکان نیست، ما محدود به حواس خمسه هستیم، یک چیزی باید به حد برای ما در بیاد تا ما بتونیم باش ارتباط برقرار کنیم، درسته؟ خداوند تبارک تعالی که به حد در نمیاد، پس باید خداوند تبارک تعالی یک بابی، یک دری را برای ما قرار میداد. به تعبیر حسین ابن روح ملک و جنم که خدا نمیتونست بفرسته. چرا؟ چون قاطبه مردم تبعیت نمیکرد. قاطعی مردم تبعیت، آقا شما به خودت نگاه نکن، شما ممکنه مثلا بگی آقا من تبعیت، نه قاطعی مردم تبعیت نمی کردن. فلذا حضرت هم همین عبارت رو فرمودن که انا بشر رو مثل کن پیغمبر اکرم، انا بشر رو مثل کن یو ها الیه. الغرض باید خداوند تبارک و تعالی در قالب بشر علومش رو بیان می کرد، انبیاء الهی باید در قالب بشر می آمدن برای هدایت خلق، برای اینکه همه مردمان دعوت بشن به مسیر عبادت و عبودیت حضرت حق، درست؟ بله. خب حالا یه شخصی مثل من بیاد پیش من، مثل من هیکل ظاهریش مثل منه دیگه، انا بشه رو مثل کن، بیاد پیش من بگه آقا من از جانب خدا اومدم،
و مسیر بندگی حضرت حق اینه. من قبول میکنم؟ نه. معلومه که قبول نمیکنم. خب خدا انترکه تعالی برای اینکه ما حرف او حجت الهی را قبول بکنیم چه کرده؟ او را مؤید به معجزه کرد، برای او معجزه قرار داده. همین معجزه باعث شده است که ما او را باور کنیم که او از جانب حضرت حق اومده و از جانب خدا انترکه تعالی اومده. اما و صد اما اگر او همیشه مؤید به معجزه میشود، یعنی هیچ خللی در وجود او ظاهر نبود، به تعبیر سائلی که اومده اینجا از حسین ابن روح داره سوال میکنه، هیچ مقلوبیتی در وجود او نبود، از اون طرف او که مؤید به معجزه هم هست، درسته؟ خب همیشه هم که غالب باشه در نتیجه چی میشه؟ مطمئن باشید که عده‌ای توهم این را میکنن که او خودش خداست. نقض غرض شد که او آمده تا ما رو برسونه به خدا انترکه تعالی. او آمده است تا مسیر ما باشد به سوی بندگی حضرت حق. او آمده است هدایتگری بکنه. اگر اینجا عده‌ای از بندگان توهم این را کردند که او خود خداست، و ما از مسیر بندگی دور میشیم. کمان که عده این تصور رو کردند با وجودی که او مغلوب شده. حسین ابن روح در ادامه میگه خداوند تبارک و تعالی حجت الهی را و انبیاء الهی را و اولیاء الهی را گاهی غالب و گاهی مغلوب قرار میده. چرا؟ چون بندگان همگی در مسیر حق قرار بگیرن. عده‌ای که توهم غلاطی‌گری را در تصورشون داشتن، اینها دور بشن، این تصور رو از ذهن خودشون بیرون بکنن و حقیقتاً خدا رو پرستش کنن، نه اینی که مشرک بشن. این از این طرف. از اون طرف هم که خب بیان کردن لیستن قد عباده که من الجهاله و حیرت الزلاله. بله، عده‌ای بودن که از این طرف بوم قش میکردن، عده‌ای هم بودن از اون طرف ابی سفیان و معاویه صفتها رو میخواستن اینها رو باب الله قرار بدن و از اونها طریق بندگی رو اخذ بکنن. حضرت سید الشهدا با این حماسه‌ای که برای خودشون به جای گذاشتن در روز عاشورا هم اینا رو نجات دادن که حجت باطل به خدا بسته بودن، همون طرف اون کسایی که تصور غلاطی‌گری تو ذهنشون افتاده بود هم اونا رو نجات دادن. پس حضرت سید الشهدا حرکتشون، رفتنشون به سوی مقتل چی بود؟ برای چه بود؟ برای بندگی حضرت حق، برای مسیر عبادت و عبودیت خدا انترکه تعالی. این تا اینجای داستان گوشه ذهن شما باشه. قسمت دوم عرایض خودم را آغاز میکنم، مجبورم شاهدی بیارم از داستان حضرت نوح. حضرت نوح وقتی اومد در بین امت خودش، گفت من نوحم، همه دورش جمع شدن گفتن یالا برای ما فرج بیاد. چرا؟ چون حضرت ادریس به آنها گفته بود که بدانید ای پیروان من، بعد از اینی که من میرم شما همواره در اختناق هستید، مورد ظلم و ستم قرار میگیرید تا فرزندم نوح بیاد، نوه حضرت ادریس بود. تا حضرت نوح میگه من نوحم، همه میگن یالا برای ما فرج بیاد. دست من نیست، دست خداست، میگم تا فرج بیارم برای شما، هم بنده خودم، خدا هر چی امر بکنه من انجام میدم. خب حالا یه سال، دو سال، 300 سال گذشت، خبری از فرج نشد، 600 سال نشد، هی عده و گروه های زیادی در این بین از امت حضرت نوح خارج میشدن تا رسید به 900 سال آخر عده دیگری خارج شدن. دیگه این عده قلیلی که باقی مونده بودن اومدن خدمت حضرت نوح، ای نوح برای ما فرج رو برسان و خودت بخواه، خودت درخواست کن. میگه حضرت نوح رفت نماز خوند، وقتی نماز خوند از خدا درخواست کرد، جبرئیل به او وحی کرد برای اینا خرما بخورن، دانش رو در زمین بکارن، بعد از اینکه نخل ها ثمر داد با خرما بیان پیش تو. اومدن یک مرتبه، اومدن دو مرتبه، سه مرتبه، تو بعضی روایات داره تا هفت مرتبه، تا ده مرتبه اینها با خرمای جدیدی که تازه با دست خودشون کاشته بودن اومدن خدمت حضرت نوح. ای نوح برسان فرج، ما زیر بار ظلمیم، ستمیم، چی کار بکنیم؟ تو این جای روایت حضرت میفرمایند، حضرت صادق صلوات الله علیه در روایتی که به صدیر صیرفی فرموده باشند که ابتداش رو شاید خیلی از شما از
حضار حفظ باشید با عبارت سیدی سیدی آغاز میشه. تو این روایت فرمودن ابطاء غیبت نوح به این دلیل، یعنی به تأخیر افتادن فرج حضرت نوح به این علت بود که این منافق صفتایی که تو امت نوح بودن دنبال چی بودن؟ به تعبیر نص روایت دنبال امنیت بودند و عهد منتشر، یعنی دنبال پادشاهی بودند، دنبال تمکن بودند. این کسایی که دنبال نوح راه افتاده بودند برای راحتی، برای پادشاهی، برای حکومت، اینا برند بیرون. انقدر به تأخیر باید بیفته اینها، هی سختیشون زیاد و زیاد و زیاد بشه تا آخر طاقت اینها تاخ بشه، بگم ما اصلا نخواستیم، برند بیرون. برن بیرون، منافق صفتو باید برن بیرون. وقت داره تو روایت اون کسانی که اخلاص در توحید داشتن و اعتصام به نبوت حضرت نوح داشتن، یعنی ایمان آورده بودن به نبوت حضرت نوح، اینا باقی موندن. اخلاص در توحید، اعتصام به نبوت حضرت نوح، اینها باقی موندن. در ادامه وقتی صبح روز فرج حضرت نوح فرا رسید، خداوند تعالی خطاب کرد به حضرت نوح که ای نوح، امروز روز فرج تو رسیده. اون کفار و منافق صفتایی که اومده بودن اینجا، شاید بعدن مردمان و بندگان را از مسیر حق دور می کردن و باعث ممانعت از مسیر حضرت حق می شدن، اینها برن بیرون. خب رفتن، پس راه تا مقداری برای اون کسانی که باید عبادت بکنن فراهم شده. این کسا از دین برن بیرون، در نهایت اینها رفتن بیرون. خدا انتهای که تعالی فرمود الان عبادت من خالص میشه، لکی تخلص العباد لی، عبادت من الان خالص میشه. ای خدا، تو که گفتی اینها اخلاص در توحید داشتن، کسایی نجات پیدا کردن که اخلاص در توحید داشتن، کسایی نجات پیدا کردن که اعتصام به حبل نبوت نوح داشتن، پس این اخلاص در توحید چه معنایی میده؟ این معناش اینه که از الان به بعد داره یه معارف جدیدی برای اینها باز میشه. ادامه روایت میفرماید به ذهاب شک عن القلوبهم، اینا یه سری شکوکی در وجود خدا نه، خلاص در توحیدشون سر جاش، تو نبوت هم هیچ شک و شبهه‌ای نداشتن، شک داشتن درباره وعده خدا که به اونها داده شده بود که آیا اینها به تمکن بر روی زمین میرسن یا نمیرسن. خداوند تبارک و تعالی وقتی عهدش را درباره اینها نمایانگر کرد و تمام مظاهر کفر و نفاق و شرک را پاک کرد و عهد را از اونها گرفت داد به اینها، اینها دیگه یقین پیدا کردند، قلبشون آروم گرفت. وقت تو روایت دارن که چی؟ حالا که عبادت اینها خالص شد، حالا که اینها خالص شد، عبادت اینها خالص شد، به تمکنی رسیدن که دیگه دینشون مخفی نماند. لکی تخلص العباد لی به ذهاب شک من قلوبهم و امکن لهم دینهم، تمکن در دین پیدا کردن، دیگه اینها راحت شدن، تمکن در دین پیدا کردن. یعنی قرار بود به واسطه این استخلاف دین اینها کامل بشه، به واسطه این استخلاف تمکن در دین پیدا کنن، به واسطه این استخلاف مسیر بندگیشون کامل بشه، یه اخلاص در توحید دیگری برای اینها رقم بخوره، ذهاب شک از قلوب اینها پاک بشه. وقتی حضرت نوح عذاب برای امت نوح میرسه و تمام مظاهر کفر و نفاق و شرک پاک میشه، اینها ایمانشون درست میشه، درست شو؟ خب حضرت صادق در ادامه فرمایند و کزال کفی ایستاده، درباره امام زمان هم دقیقاً همینطوره، دقیقاً همینطوره. اینقدر به تأخیر میفته تا اونایی که منافق صفتن از دین برن بیرون. چرا؟ چون اونها ما رو از مسیر بندگی دور می کردن. قراره با
قرار است با فرج امام زمان برای ما اخلاص در توحید رقم بخوره. قرار با فرج امام زمان ما تمکن در دین پیدا کنیم. ذهاب شک از قلوبمون بره بیرون. دیگه ما بند توحید و نبوت و اینها نیستیم. یه شکی باید بره از دلمون بیرون. شکمون چیه؟ که آیا ما تمکن در زمین پیدا میکنیم یا نمیکنیم؟ آیا وعده خداوند تبارک و تعالی برای منافقین و منافق صفتها که باید اونها از صحنه روزگار حذف بشن و تمام عالم مظهر توحید و یگانگی حضرت حق بشه، آیا این محقق میشود یا نمیشود؟ وقتی امام زمان می آیند باید مظاهر کفر و نفاق رو پاک بکنند تا این ذهاب شک از قلب ما بیرون بره. وقتی از قلب ما بیرون رفت، در این صورت ما تمکن در دین پیدا می کنیم. دینمون عبادت می شه. خلوص دیگری برای ما را اخلاص دیگری برای ما رقم می خوره. خب پس اون موقعی که حضرات معصومین صلوات الله علیه اجمعین مغلوب میشن، مظلوم واقع میشن، مقهور میشن، اون موقع ما را میان در مسیر بندگی قرار میدن، به تعبیر روایتی که بیان کرد. اون موقع هم که خداوند تبارک و تعالی به اونها تمکن میده، اون موقع هم که اونها را خداوند تبارک و تعالی حاکم زمین میکنه، اون موقع هم ما قراره به واسطه این حکومت اونها تو مسیر بندگی حضرت حق قرار بگیریم. پس تمام سیر باب الله حجت خدا این است که ما را در مسیر بندگی حضرت حق قرار بده. همه اینها را گفتم برای این. وقتی امام زمان ظهور میکنن، یکی از اصلی ترین و زودترین کارهایی که انجام میدن چیه؟ اینه که مظاهر کفر و نفاق و شرک رو از روی زمین پاک بکنن. اون منافق صفتایی که باعث میشن ما به عبادت حقیقی نرسیم، اگه باشیم البته، یاران حضرت به عبادت حقیقی نرسن، اونها رو حضرت پاک میکنه. همون زراری ابی سفیان و زراری معاویه و معاویه ها، اونها رو حضرت میگیره میکشه اونها رو، چون ضراری اونها صفت معاویه را دارن، نمیذارن حضرت حکومت بکنه، نمیذارن در حقیقت این شک از قلوب بره بیرون. وقتی شک شکوک از قلوب بیرون نرفت، ذهاب شک صورت نمیگیره. وقتی ذهاب شک صورت نگرفت، تمکن در دین صورت نمیگیره. وقتی تمکن در دین صورت نگرفت، اون اخلاص در توحید، مسیر حق و حقیقتی که ما باید درش قدم برداریم و توحید حقیقیه، پابر نمیداریم، در حقیقت نقض غرض میشه. خدا داره تمکن در دین میده، استخلاف در دین میده که ما به واسطه اون به عبادت و عبودیت حضرت حق برسیم. پس حضرت باید بیایند. اونهایی که مظاهر کفرند برای اتمام حجت دیگران از قبر بکشند بیرون، اینها رو بکشند، اتمام حجت برای همگان بشه که دیگه شکی در قلب کسی نمونه، دیگه همه بدانن راه عبودیت و بندگی حضرت حق چطوره. اون کسایی هم که از ضراری اونها باقی موندن، پس حکمت انتقام آقا بقیت الله برای ما مشخص شد. آقا مختار که انتقام گرفت چه فایده؟ ما انتقامی را قبول داریم که ما را در مسیر بندگی حضرت حق قرار بده. مختار که خودش ولی خدا نبود، حجت خدا نبود، برای ما معیار و میزان نبود. حجت خدا میاد این کار را انجام میده تا ما یقین پیدا کنیم. بعد ببینید، شک علمی نیستا، نه اینی که بگیم آقا کسی که تبریش ضعیف باشه این نجات پیدا میکنه تا اونجا واقعا ببینه، نه، میگه شکوک ان قلوبهم، از قلبشون بره بیرون، یعنی اونجا مرتبه عین الیقینی داره لنگ میزنه، دیگه اینا یقین پیدا کنن. دیگه وقتی هم حضرت حجت کلنگو زدن به دیوار، دیگه اینا فرار نکنن برن. به ذهاب شک ان قلوبهم. امروز روز هشتم محرمه. صلی الله علیک یا ابا عبدالله
السلام علیک یا سیدنا الغریب و مولانا المظلوم یا رحمت الله الواسعه یا حسین. السلام علیک یا عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنور ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل فرجهم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. اللهم صل على فاطمة أبيها وبنها وبنيها السر المستودع فيها بعدد ما أحاط به المجد يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى أبويه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وغائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها سبيلا. دل الهوای تو دارد هوای آمدنت، دل الهوای تو دارد هوای آمدنت، چه نظرها نکردم برای آمدن تو آقای من، چه می شود که بپیچد میان این عالم صدای حیدری تو، صدای آمدن آقا جان یا بقیه زن
مولای من غریب فاطمه به کعبه تکن ما بود، به کعبه تکن ما بگو نبن حسن چه دیدنی بشود کربلا آمدن ایشالله باشیم ببینیم جمال فاطمی شد بشنویم صدای دری شد اون لحظه ای که صدا میزنه یا اهل العالم انا بقیت سلام ببینی آقا بیاد انتقام جد قریبش ابو عبدالله بگیره انتقام مادر اجده ساله رو کدوم مادر او مادری که بین در و دیوار ستارال زد علامه امینی رحمت الله علیه میگه مادر ناله سومیشین بود مهدی پسرم کجایی یا صاحب زمان یا صاحب زمان آقا جان روز هشتم محرم و روز شهزاده علی اکبر کدوم شهزاده کسی که شغل او گوهر شناسیست کسی که شغل او گوهر شناسیست مسلط تر به انگوش تر شناسیست کسی که دل ز دستش می رود سخت یقیناً خبره در دل بر شناسیست به آیات شریف قل هو الله که توحید این پیغمبر شناسیست یقیناً اوج پیغمبر شناسی مقام عالی حیدر شناسیست تدبر کن در عمق آیه‌هایش که قرآن مصحف کوثر شناسی است مسیر معرفت اندوزی دوست شروعش از علی اکبر شناسی تدبر کن در عمق آیه‌اش که قرآن مصحف کوثر شناسی است مسیر معرفت اندوزی دوست شروعش از علی اکبر شناسی است کیه آقا کسی که حسن در او منجلی بود علی ابن حسین ابن علی بود کیه ای آقا زاده خیلی وقت تو نگیرم اینجوری بگم وقتی اومد اجازه میدان بگیره از آقا آقا فرمود پسرم میخوای بری برو اما قبل از این که بری چند قدم جلو چشمای بابا راه برو بابا نگاه به قد و بالات کنه علی اکبر بعدم برو تو خیمه مخدرات با عمه با خواهرات ودا کن پسرم رفت صدای مخدرات بلند شد یکی دست علی اکبر رو گرفت یکی دامن علی اکبر رو
آخ بمیرم. هر کسی یه جوری با علی اکبر زبان حال داره، نمیدونم مادرش لیلا کربلا بود یا نه، هر جوری بود ابی عبدالله علی اکبر رو از خیمه آورد بیرون، فرمود رعا کنید علی مولا، ممسوس فی ذات الله علی، همه با هم ناله می زدن علی جان ارحم قربتنا. آخه از تو بر کی رفته بر نگشته یا ابا عبدالله، به کجا می روی یوسف زهرا پسرم؟ گرگ بسیار بود در دل صحرا پسرم، پسرم سر قدم راه برو چند قدم، تا کنم قد تو را خوب تماشا پسرم. رفتی اما بابا رفتی اما، تو بدان خون پدر گردن توست، تو مرا میکشی از قصه ندا پسرم. چی داری میگی؟ اومد محضر امام صادق عرض کرد آقا جان این دنیا چه لذتی داره، تا سه بار سوالشو پرسید، بار سوم آقا فرمود این دنیا هیچ لذتی نداره، اما اگه لذتی داشته باشه اونم اینه خدای اولادی بهت مرحمت کنه، بزرگ بشه جوون بشه، این جوون جلو پدر مادرش راه بره، نگاه به قد و بالاش کنن لذت ببرن، اما بمیرم داره اش میریزه چی شد آقا؟ آخ بمیرم برا جد غریب حسین، صدا میزد دنبال علی اکبر، آهسته تر برو میخوام نگات کنم پسرم، آهسته تر برو میخوام نگات کنم، نگاه به اون قده و بالات کنم علی پسرم، خیلی برات زحمت کشیدم، تو قد کشیدی من خمیدم، خزون شده بابا بهارم، بردی همه صبر و قرارم، علی قدم بزن مقابل من، علی دل بابا تو نشکن، بابای پیر تو نگاه کن، رحمی به حال خیمه ها کن. آخ بمیرم اما صدای علی بلند شد، یه دفعه صدا زد یا ابتا علیکن من السلام، یعنی بابا منم رفتم خدا حافظ. ابا عبدالله این باز شکاری اومد بالا سر علیش، اما هنوز نرسیده بود به علی، از مرکب پیاده شد نه فسقت علالوزه، افتاد رو زمین از مرکب، زانو به زانو رفت بالا سر علی، نفس نفس زد، نیزه رو پس زد، دست روی دست زد، علی مو کشتن، این شد مصیبت، صورت رو صورت، میگه با حسرت خدا علیمو کشتن. آخ بمیرم سر علی رو به سینه گذاشت، دل قرار نگرفت، سر آورد بالا
صورت رو صورت علی. آخ بمیرم همه گفتن حسین جان داده، اما نه سادات امت جون زینب اومد تو دل لشگر بین نامحرم ها دست زد رو شونه حسین. یعنی حسین پاشا ببین دشمن داره میخنده، آخ هل هل هاشون خیلی بلنده. علی ببین که دشمن داره میخنده، آخ بمیرم تا زینب و دید جمله ختم من غیرتی ها صدا زد. علی جان بذارم خیز از جا به رویم را بخر، امه را از بین نامحرم ببر، خیز از جا آبرویم را بخر، امه را از بین نامحرم به ابی انت و امی و نفسی و اهلی و مالی يا أبا عبد الله السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. اللهم أجل وليك الفرج، اللهم أجل وليك الفرج، اللهم أجل وليك الفرج. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. أولي الأمر الذين فرض علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان، وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان، يا مولانا يا صاحب الزمان. الغوث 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 أدركني أدركني أدركني. الساعة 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 العجل العجل العجل. الغوث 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 أدركني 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 أدركني. الساعة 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 العجل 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 العجل. يا أرحم الراحمين بحق
بمحمد وآله الطاهرين.